بسم الله الرحمن الرحیم. درس گذشته ما چی بود؟ درس گذشته ما FLSM بود و FLSM کلاس آخر کار کردیم و چی بود؟ کلاس A را کار کردیم. صحیح است. و یعنی تا این وقت که ما قدر کلاس را کار کردیم، کلاس A بود، بعد از کلاس B هم کار کردیم، کلاس C را هم کار کردیم. یعنی در کل ما چی را کار کردیم؟ FLSM کار کردیم. Fixed length سبنت ماسک فیکس لینز سبنت ماسک ما کار کردیم. یعنی ما طریقه چی را کار کردیم؟ سبنتی که کار کردیم که تعداد آی پی های هاست بر ما چی باشه؟ فیکس باشه، برابر باشه. اگر یادتون باشه ما در قسمت درس های گذشته ما درباره یک بیلدینگ گپ زده بودیم. ما گفتیم که اگر ما بیلدینگ را چی کردیم؟ ما به هاستا تشبیه دادیم یا هاست به بیلدینگ تشبیه دادیم. خب فکر کنیم ما در یک کمپانی 150 هاست داشته باشیم و ما گفتیم که چی کنیم؟ از کدام آی پی استفاده کنیم یا از کدام کلاس استفاده کنیم که فیکس بیایه بر ما، تقریبا یعنی 150 تا هاست برابر کنه. پس ما گفتیم که از کلاس سی استفاده میکنیم 192.168.1.0 یا هم 0.0 از این استفاده میکنیم /24. بازی میتونه که چی کنه؟ چون 3% نتورک است و 1% هاست و در هر نتورک بازی چقدر آی پی میده به ما؟ 255 آی پی میده. 255 آی پی به هاست میده. یعنی اگر ات یک آی پی داشته باشیم ما، اینی یک شروع میشه و ای از 1 الی 255. این حال که پورا شد باز چی میکنیم؟ 192.168.1.0 باز از 0 یا از 1 الی چند؟ 255. این قدر آی پی و هر کدام از یک نتورک میشه. یک نتورک است، این دیگه نتورک است و دیگه دفعه که باز دیگه آی پی بخوایم 192.168.2.1 الی 255 این دیگه نتورک میشه. صحیح است؟ نمه قسم 192.168 چند؟ .3 الی از 1 الی 255 این دیگه نتورک میشه. هر دفعه که چینجز میایه that is a network، different network میشه. صحیح است؟ خب ما گفتیم که از کلاس سی پس انتخاب میکنیم چرا که هر نتورکش به ما 255 هاست میده. پس 150 ما یوزر داریم، پس این کلاس سی صحیح است. کلاس سی صحیح است. اینال ما آی پی را اساین کرده میریم 192.168.0.2. اما قسم یوزر سوم آی پیش چه قسم میشه؟ آی پیش 3 میشه. یوزر چهارم آی پیش میشه؟ 4 میشه. تا چقدر؟ تا 150. یعنی ما 150 یوزر دارم. این نتورک صحیح است. و اگر با بخوایم اضافه هم کنم تا 255 میتونم. 255 هم نه 254. خب ببینین باز ما گفتیم که خیلی بعد از چند مدت 150 یوزر ما چی میکنن؟ میخواین که جدا شون. میخواین که 30 نفر از هم جدا شون یا گروپکی بخواین جدا شون. پس چاره پیش ما چی بود؟ ما گفتیم که اگر اینا رو جدا هم بسازیم، ما مثلا برای از اینا جدا نتورک جور کنیم، باز در هر کدام چی میشه؟ آی پی ضایع میشه. مثلا به این 30 نفر ما قسم یک آی پی جور کنیم 192.168.0.0 صحیح است. برای از گروپ دوم 192.168.1.0 این دیگه نتورک. برای از گروپ بگیریم یک نتورک دیگه جور کنیم 192.168.2.0 صحیح است که باز این صفرشان چیز پورشن های هاست است، از 0 الی 255 آی پی میگیرن. به این هم قسم 192.168.3.0 با که 255 پورا کنه و بر از اینا هم 192.168.4.0 اینا سیانی بر هر گروپ ما چی کردم؟ جدا نتورک جور کردم. اینو باز در هر نتورک میتونن که از 0 الی 30 دانه یوزر به اینجا میتونه چی باشه؟ از 1 الی 30 آی پی گرفتن میتونه. باقی آی پی ها تا 255 شد ضایع شد کلش. این رو هم قسم از 1 الی 30 این رو هم قسم از 1 الی 30 و این طرف هم از 1 الی 30 اینجا هم از 1 الی 30 چی میشه؟ هر نتورک سی آی پی یوز میشه، باقی چی میشه؟ ضایع میشه. خیلی ما چی کنیم؟ ما گفتیم که ما یک راه حل داریم. او چی است؟ سبنتینگ است. سبنتینگ است که
FLSM گفته میشه. FLSM یعنی فیکس، ما را چی میکنه؟ جدا، 30 نفر جدا میکنه و اینم یک آی پی را چی میکنه؟ با چند سب آی پی ها بگیم یک نتورک با سب نتورک جور میکنه. مثلا اگر پیش ما یک نتورک باشه 168.0.0 باشه، اینه ما بخوایم بر چند؟ بر 5 30 نفر که جدا کنیم 5 نتورک. خیلی طریقه پیش ما چی بود؟ FLSM. خب چی میکردیم ما دیجا؟ اول ما گفتیم آی پی رو نوشته میکنیم 168 زودتر به ما بگوین تیسیس صحیح است. باینریش نوشته میکنیم، ایخو نتورک است و این طرفش چی است؟ اینی هم باینریش میشه صحیح. و بعد از او باز چی میکنیم؟ ریکوایرمنت ما رو پورا کنیم. ریکوایرمنت ما چی بود؟ 5 سب نتورک بود. 5 سب نت بود و هر سب نت ما چقدر آی پی رو نیاز داره؟ یعنی 30 نفر باید جدا شود صحیح. خب خیلی ما چی میکنیم؟ اناله بعدی کار بعدی ما چی است؟ انکریمنت ولیو رو پیدا میکنیم که چند انکریمنت شود. پس ما توتال چقدر است نیاز ما؟ 5 است. و از طرف چی؟ از طرف چپ شروع میکنیم. چند بتک بگیریم بتاون ضرب شود؟ آها 8 میشه. پس چی میگیریم؟ این قسمت اینجا هم یک خط میگذاشتیم و این طرف بتکی بوتی چند است؟ 32 است. قیمتش چند است؟ 32 است. خیلی این قسم باز ما چی میکردیم؟ میرفتیم 192 این آیدی را پیدا میکردیم 168.0.0 این آیدی دوم 192 168 دات چند 0.32 همه قسم بعدی 192 168 دات 0.64 و بعدی 192 168 دات 0 دات چند 90 چند میشه 64 32 96 میشه و این چند گروپ شد؟ 4 گروپ. گروپ پنجم ما مانده خلاص 192 168 0 تا چند 128 اینه. این هم این آیدی هایشان بود که اول این آیدی ها را پیدا میکنیم، بعد از چی است؟ بی آیدی ها را پیدا میکنیم و بی آیدی را پیدا میکنیم چطور میشه؟ 192 168 تا 0 31 صحیح است. همه قسم بعدی را 192 168 تا 0 تا چند 63 و همه قسم دیگر 192 168 تا 0 تا چند 95 زودتر به ما بگین اوکی. و همه قسم 192 168 تا 0 تا چند 127 دیگه هم بگین زودتر برم 192 168 تا 0 تا چند 159 اینه. 5 گروپ ما چیزشان پیدا شد این آیدی بی آیدی. بین از این آی پی هایی که وجود داره اینالی اونا چی هستن؟ آها میریم چی میکنیم؟ فرست آی پی یا یوزیبل آی پی را پیدا میکنیم اینالی یوزیبل آی پی یا فرست آی پی یا لاست آی پی بگیم اف آی پی و ال آی پی. فرست آی پی ما چی میشه؟ 192 گفتیم که فرست آی پی را چطور پیدا میکنیم؟ با این آیدی یکی اضافه میکنیم 192 168 دات 0 دات 1 اینه. این اولین آی پی شد دینی گروپ. آخرین آی پی دی گروپ چی میشه؟ قابل یوز میباشه 192 168 دات 0 از اینی بی آی دی یکی کم سی و همه قسم گروپ دوم 192 168 دات 0 دات چند 33 و لاست آی پی 192 168 دات 0 دات چند 62 همه قسم گروپ دوم بگوین برم 192 168 0 دات چند 65 لاست آی پی را بگوین 192 168 0 دات چند 94 همه قسم گروپ پنجم برم زودتر بگوین 192 168 0 دات چند 97 یک تا اضافه میشه 192 168 دات 0 دات چند 126 و آخری 192 168 0 دات چند 129 و هم لاست آی پی 192 168 دات 0 دات چند 158 اینی هم یک طریقه بود که ما گفتیم که بخوایم یک نتورک ما را اینی هم نتورک ما بود که دایی 150 یوزر جای میشد و اینا میخواستن 30 نفر اینال دیگه از هم جدا شون. پس خیلی ما چی کردیم؟ ما گفتیم که اینی نتورک ما را بس و چند 5 نتورک فرعی تبدیل میکنیم که 30 نفر جای شون. اینو ببینین اینی در نتورک اول ما در نتورک فرعی اول ما
اولین آی پی است که بازی NID گفته میشه، مربوط به نتورک می باشه، اینا با یوزر نمیدیم. و اینی هم آخرین آی پی می باشه بر ما که با یوزر نمیتونیم BID گفته میشه. اما در بین از یا آی پی هایی که وجود داره کدام است؟ اینه 192 ایجا چی است؟ 0 است، ایجا 1. این از 1 شروع شده تا 30، از 30 1 کم، یعنی ما اینه دیگه 30 نفر چی کردیم؟ تقسیم کردیم مساویانه. ای خب 30 نفر اینم مساویانه تقسیم شد. ایجا هم از 32 الی 63 چند میشه؟ عمود 30 دانه. 33 الی 62 30 دانه میشه. ایجا هم از 64 الی 95 30 دانه میشه توتال. و از 96 الی 127 هم 30 دانه میشه. و از 128 الی 159 هم 30 دانه آی پی میشه توتال در بینشان آی پی هایی که وجود داره. باز آخرین عنوان ما چی بود؟ گفتیم که نیو ماسک پیدا میکنیم. نیو ماسک که پیدا میکنیم خیلی چی میکنیم؟ خود آی پی رو اول نوشته میکنیم 168.0.0 بود، ای بود /24. دیگه چقدر بیت گرفتیم ما؟ 3 بیت دیگه را گرفتیم. چقدر میشه؟ 255.255.255 چی میشه؟ 224 میشه. اینی هم نیو ماسک ما، یعنی باز اینی آی پی ها را که با یوزرها با کامپیوترها اپلای میکنیم باید چی باشه؟ سبنت ماسک یک قسم باید باشه. خب این هم طریقه FLSM بود، یعنی فیکس لنت، یعنی ما تعداد یوزرهای ما فیکس تکی بود مساویانه. خب اگر باشه قرار باشه که یک سیستمک باشه که اینمی 150 یوزر ما داریم، صحیح است؟ 150 هاست داریم و آیتی به ما میگه شما چی کنین؟ شما طور سبنت کنین که چی باشه؟ 4 سبنت شوی، 5 هم سبنت نشود. در یکیش 40 نفر باشه، در یکیش هم 80 نفر باشه، در یکیش هم مثلا به طور مثال 60 نفر فرض مثال باشه، در دیگهش هم فرض مثال 2 نفر باشه، 2 نفر دیگه نفرهای خاص، 4 سبنت. فکر کنی 150 چند دانه میشه توتال؟ یک خود زیاد میشه، فکر کنی که 150 است یا 60 و 80 چند میشه؟ 162 میشه. توتال چقدر میشه؟ 182 میشه. think about ایچی است 182 است. 182 یوزر است، میره بر شما گفته میشه که شما چی کنین؟ به 4 گروه تقسیمشون کنین و تعدادشون مساویانه نباشه. خیلی باز ما از کدام طریقه استفاده میکنیم؟ VLSM. ای VLSM استندش چی است؟ Variable Length Subnet Mask. اینی هم طریقه دیگه است که ما سبنت میکنیم یا سبنتینگ میکنیم. یعنی باز ما قسمی سبنت میکنیم که تعداد هاستای ما که است در هر گروه مساوی نمی باشه نظر به خواست خودمون. خیلی بیایی چی تو کار میکنیم میره. آی پی را که به ما داده بود امو آی پی قبلی است، اینی نتورک ما 192.168.0.0/24. بای دیفالت سبنت ماسک چی است؟ 255.255.255.0. خیلی این کار میکنیم. استپ اول ما ای بود گفتیم که اول خود آی پی را نوشته میکنیم 192.168.0.0/24 و استپ دوم ای بود که خود آی پی را نوشته میکنیم اما باینری پورشن باینریش هم نوشته میکنیم. پورشن هاست باینریش یک هاست داره. این ریکوایرمنت این ریکوایرمنت چی است؟ 4 سبنت چند؟ 4 سبنت، اما تعداد هاست ها در هر سبنت مختلف. اما جهتان است 150 یوزر بود، تعدادشان برابر بود 30 نفر بود. فکس. خب این ما چی کردیم؟ آی پی رو نوشته کردیم و پورشن باینریش هم پیش خود رساندیم. خیلی بیاین اینال چی میکنیم؟ اولین کاری که انجام میدیم ما باید به گروپی که آی پی های زیاد دارن یا تعداد زیادی که هستن اول اونها را برشان یک گروپ میسازیم. و اینجا چی میکنیم؟ اول شما NID ها را پیدا میکنیم. صحیح است؟ آها در ریکارد است. NID اول ما چی است؟ 192.168.0.0. اینی اول NID ما. خیلی ما چی میکنیم؟ میایم ایناله به اینی گروپی که زیاد یوزر داره بر از اینا چی میکنیم؟ یک دونه اول بر از اینا نتورک میسازیم، بعد از او به 60، بعد از او به 40 و بعد از او به 2 قسم به ترتیب. خب اول ما خود NID رو نوشته میکنیم یا همون نتورک ما را. اول ما میایم از این بیت های هاست چی میگیریم؟ پیدا میکنیم تعداد ما را که اینی 80 پوره کنه. چند تا بیت بگیریم که تعداد 80 پوره کنه.
ایناله در VLSM شما باز از طرف چپ میگیرین بیت ها را، از طرف دست راست نمیگیرین. اینا اگر بیت حالا بگیریم 2 به توان 1 چند میشه؟ 2 2 به توان 2 2 به توان 3 2 به توان 4 2 به توان 32 و 2 به توان 64 نشتنی 80 سو 2 به توان 7 128. پس صحیح است دیگه، زیاد شوه اما کم نشوه. اینجا یک خط میگذاریم صحیح و اینجا اینکریمنت ولیو ما اینی است، اینی بیت است. چی گپ است؟ اوکی ببینین 2 به توان چند ضرب کنیم که 80 پوره کنه بر ما اما کم نشوه؟ 2 به توان 7 و در اینمی قسمت باز ما یک خط میگذاریم طرف دست چپ بته که این طرف خط قرار داره ولیو ازی چی می باشه؟ او اینکریمنت ولیو میشه بر ما. این 192 168 داد 0 داد چند؟ 128. این حالا دیگه میریم اول گروپ اول پیدا میکنیم دیگه، شما نمیرین پیش. چی میکنین؟ اول بی ای دی را پیدا میکنین. گروپ اول بی ای دی چی است؟ از این ای دی یک، این ای دی دوم یکی کم 190 168 0 داد 127. این حالا لاست آی پی و فرست آی پیش هم پیدا میکنیم. فرست آی پی و لاست آی پیش هم پیدا میکنیم. فرست آی پیش چی میشه؟ 192 168 داد 0 داد چند؟ داد 1. صحیح است؟ لاست آی پیش میشه 192 168 داد چند؟ داد 126. یعنی هم لاست آی پیش. این 192 صحیح است؟ یه هم لاست آی پی. خواهی میاییم چی میکنیم؟ این سپلنت ماسک زیر جدا میکشیم. اینال هر گروپ جدا از خود سپلنت ماسک می داشته باشه. خب به خاطر از این گروپ ما چند بیت گرفتیم؟ اینجا 1 بیت گرفته شد. نو این حساب نمیشه، این طرف حساب میشه. ببینین بای دیفالت چند بیت است؟ 24 بیت جمع 1 بیت دیگر هم که گرفتیم چند بیت شد؟ 25 بیت. یعنی سپلنت ماسک از این باز چی میشه؟ 255 داد 255 داد 255 داد 128. یعنی وقتی که شما اینی آی پی آر که به یوزرها اپلای میکنین سپلنت ماسکش باید این قسم باشه. و این هم به کدام گروپ است؟ به گروپ 80 نفری. این هم به گروپ چی است؟ 80 نفری 80 هاست گروپ. صحیح است؟ میایم خیلی به گروپ بعد از او کس چی است؟ بعد از او کمتر 60 نفری. خیلی بیایم به گروپ 60 نفری پیدا کنیم. سوری پورا شد. دیگه اوی کارش خلاص شد. اوی من الله توفیق شد. بیایم خیلی به گروپ 60 نفری. چند بیت ضرب کنیم که 60 پورا کنه؟ 2 به توان 2 4 8 16 32 و 64. پس 64 صحیح میه. صحیح است؟ این قسمت یک خط میگذاریم و اینجا چه است به شما؟ ولیوی بیت 64. پس اینکریمنت ولیو ازی چند است؟ 64. 192 168 دار 0 128 جمع 64 192 میشه؟ 192. اوکی بیایم این حال خیلی گروپ چی را؟ گروپ دوم را یوزرهایش بی ای دی شه و فرست آی پیش پورا میکنیم. 192 168 دار 0 دار چند میشه؟ 191. ای هم بی ای دیش فرست آی پی لاست آی پی چند میشه؟ 192 168 دار 0 دار چند؟ 129. اینجا به یکی اضافه میکنیم و اینجا هم به اینجا یکی کم میکنیم. 192 168 دار 0 دار چند؟ 190. این هم لاست آی پی. و این حاله در اینجا چند بیت گرفته بودیم ما؟ 2 بیت گرفتیم. پس این هم سپلنت ماسک 9 24 بای دیفالت است. 2 تا دیگر هم گرفتیم مساوی میشه 26 بیت. مساوی چند؟
255 داد 255 داد 255 داد چند؟ 192. اینی هم سبنت ماسک دیگه. دیگه دامه نداره نمیشه. نه نمیشه خلاص. به خاطر که 40 نفر ما میتونیم آی پی بدیم. ایست نه؟ اوکی. VLSM. او خب به خاطر از این بود طریقه را یاد بگیرین. بفهمین. مشکل اول یاد بگیرین آسانه بود. اوکی. بعد از میایم سر کی؟ شرف 40 نفری. خب چند بتا بگیریم که 40 پورا میشه؟ امو چنده؟ خب فکر کنه که لیتس کم یه چی باشه 30 باشه. فعلا به خاطر آسانی کارم. اوکی. 2 بتاوان چند؟ 2 بتاوان 5 بتا میگیریم. این در این قسمت یک خطا میگذاریم و انکریمنت ولیو ما چند میشه دیجا؟ 32 میشه. پس چه قسم میکنیم؟ 192 168 تا 0 تا چند؟ 32 را جمع میکنیم 224 میشه اینجا و این قسمت ما که هست باز چی میکنیم؟ گروپ سیوم پیدا میکنیم 192 168 تا 0 تا چند؟ 223 فرست IP لاست IP شم پیدا میکنیم 192 168 تا 0 تا چند؟ 193 193 و لاست آی پیش 192 168 168 تا 0 تا 220 چند میشه؟ 22 از این یکی کم از این یکی کم انال میایم خیلی سبنین ماسک شا پیدا میکنیم با دیفالت چند بیت است؟ چند بیت گرفتیم؟ 3 بیت گرفتیم صحیح است؟ جمع 3 مساوی چند میشه؟ 27 پس سبنین ماسک چی میشه؟ 255 داد 255 داد 255 داد 200 چند میشه؟ 224 نیم نیست سبنین ماسک میایم دیگه آخره پیدا میکنیم چون ده از این کم کرده بودیم چی میشه؟ باید 172 شود اینال بیم گروپه که آخر کم آی پی داره 2 دانه چند داره بگیریم؟ 2 بیت چرا 2 بیت؟ خب اگر 2 بیت خب خیر بیاین اشتباها 2 را میگیریم صحیح است؟ به گفته کی؟ به گفته سلیمان اینا 2 بیت میگیریم اینا این طرف قیمت بیت چند است؟ 2 است انکریمنت ویلیو چند میشه؟ یکیش با BID میشه نه؟ پس درست نمیاد چی باید کنیم؟ 2 بیت بگیریم 2 بیت آن 4 شود که یکیش این BID شود و یکی دیگه شم فرست آی پی لاست آی پی شود صحیح است؟ پس انکریمنت ویلیو چند میشه؟ اینه 4 اینی طرف قیمت از این بیت چند است؟ 4 است 1 2 4 پس انکریمنت ویلیو ما چند شد؟ 4 است اینه ببینین 192 168 تا 0 تا چند؟ 228 اینه بسیم اینه از این چی میکنیم؟ یک کم میکنیم 192 168 تا 0 تا چند؟ 227 این هم BID فرست آی پی چی میشه؟ 192 168 تا 0 تا چند؟ 225 با این یکی اضافه و یکی اضافه میشه که 225 و از این یکی کم که شود لاست آی پی 192 168 تا 0 تا چند؟ فهمید شما 0 بگیریم 0 داد 226 اینه ببینیم چی شده؟ 24 شروع شده بعد 27 خلاص شده 24 NID 27 هم BID 25 فرست آی پی 26 هم لاست آی پی تنها 2 آی پی من بگذار صحیح است؟ 2 آی پی شد اینه 190 168 دار 0 خب اینجا 225 یک آی پی 228 دو دیگه آی پی و NID شو میجاز BID شو میجاز خب چند پورشن گرفتیم؟ بای دیفالت 24 است 6 پورشن نیست ساری 6 بیت گرفتیم چند میشه؟ این میشه 30 بیت
و مساوی چند 255 داد 255 داد 255. این رک تمام قیمتاش جمع کنیم 3 کم شود 200 چند میشه 252 252. اینی هم چی شد ساب نت ماسک آخر گروپ آخر ما. سوالی احتمالش به 80 نفر جور کنیم یعنی اولش به 80 دیگهش به چند نفر بود 60 هاست 60 هاست یا گروپ 60 هاست است صحیح. دیگهش هم از چند 30 دیگه شون 30 هاست دیگهش هم آخر 2 هاست. سوالی از 168 صفر داد یک وی پی آدرس که از پرس سولست وی پی اول نمی اول اول سوی 80 دونه یوزر استفاده کرده میتونه نه ایره چی کردیم ما 80 تا فیکس خو نمیشه نه 80 تا فیکس هم خو نمیشه. ما چی میگیم ما میگیم که به دلخواه ما باشه که 172 دانه یوزر داریم در نتورک ما و 172 دانه را نظر به دیپارتمنت های مختلف. مثلا دیپارتمنت آیتی ما 80 تا یوزر داره دیپارتمنت فایننس ما یا اکاونت ما 30 یوزر داره دیپارتمنت اچ آر ما منابع بشری 60 یوزر داره دیپارتمنت مثلا سی او یا رئیس 2 نفر هستن یکیشم اسیستانتش هست یکیشم خودش هست. صحیحه قسم نظر به دلخواه ما اینا چیزی که داخل از آی پی خالی میمانه خیره دیگه هم شاید که اضافه شود. اگه سابنت ماسک ماستو یک چیز برای نه هیچ نمیشه سابنت ایون اگه سابنت ماسک یکی شو هم میشه امکان داره باز هم چی نیست شما نمیتونید کانکشن حاصل کنید. ای گروپ با ای گروپ نمیتونه کانکشن حاصل کنه با یکی دیگه اینها نمیتونن اگه کانکشن ماسک چون مثلا ساده یک چیز باشه یکسان هم که شو نمیتونه آها بخاطر کی سابنت شده 80 یوزر میرسه به 80 یوزر خب میرسه. این از چند شروع شده؟ از صفر با 127 است 126 نفر میتونه آی پی بگیره 80 تاش دبین دیگه چقدرش مان 46 نفر 46 نفر دیگه هم میتونه. باز ما میتونیم حتی خود از اینم باز سابنت کنیم 2 سابنتش کنیم خود از این میره اینی آی پی را اینی آی پی ما را چی کنیم باز سابنت کنیم ایره باز سابنت کنیم که مثلا با 2 حصه دیگه هم تقسیمش کنیم. یعنی موضوع سکیوریتی است نه 80 تا ضرورت داریم چی شده 126 تا برآمده خیلی او را هم سابنت کنیم که باقی نتورک یکی چی شوه 80 تا ما پوره شوه و باقیش که بیکار میمونه و چی شوه یک طرف باشه یوز نشوه. موضوع سکیوریتی است و ایره باز هم سابنت کرده میتونیم او سابنت شده را باز هم سابنت کرده میتونیم. This is possible.